سلام، وقتتون بخیر، خسته نباشید. امیدوارم حالتون خوب باشه. مجید برکاتی هستم از خانه میکروتیک ایران. قصد دارم تو این فیلم آموزشی سرویس یا ویژگی جدیدی که میکروتیک توی نسخه 7/12 خودش معرفی کرده رو با هم دیگه کار کنیم. این سرویس رو میکروتیک بهش میگه بک تو هوم، یعنی یک VPNی هست که من میتونم به واسطه اون از طریق دستگاه اندپوینت خودم با روتر میکروتیک ارتباط برقرار کنم. خب حالا سوال اینجاست که حالا VPN ها یا تانل های مختلفی پروتکل هاش وجود داره که من به راحتی میتونم این ارتباط رو شکل بدم. الزام راه اندازی VPN سرورها یا ارتباطات تانلینگ اگه خاطرتون باشه بحث وجود IP پابلیک روی روتره، یعنی روتر من باید یه آدرس پابلیکی داشته باشه یا به اصطلاح روتر من پشت نت نباشه و مستقیم آدرس IP روتر روی آدرس پابلیک روی روتر ست شده باشه و من بتونم با روترم ارتباط برقرار کنم، حالا VPN بزنم یا هر ارتباط دیگه. میکروتیک توی این ویژگی جدیدی که معرفی کرده میگه اصلا نیازی نیست روتر شما IP پابلیک مستقیم روش ست شده باشه. اگه روترتون پشت یه نتی هم قرار گرفته باشه ما میتونیم به واسطه این پروتکل یه ارتباط از طریق دستگاه اندپوینت، حالا نرم افزارش هم توی iOS هست هم توی اندروید وجود داره، شما میتونید با روترتون ارتباط برقرار کنید. حالا صرفاً جهت ارتباط سیستم اندپوینت ما با روتر ما، یعنی میکروتیک اینو خواسته که ما بتونیم مستقیما با روترمون ارتباط برقرار کنیم. حالا ما میتونیم اینو قبلتر یاد گرفتیم وقتی که با یک روتری ما ارتباط برقرار بکنیم ترافیکش رو هدایت کنیم اونجایی که دلمون میخواد، یعنی این کار شدنیه توی این موضوع. پس سرویس که میخوایم کار کنیم چیه؟ سرویس بک تو هومه. خب یه سری الزامات داره. توی نسخه 7/12 معرفی شده حتما روتری که داریم ازش استفاده میکنیم باید معماری CPUش ARM 64 یا تایل باشه، یعنی غیر از اینها اگه باشه این سرویس برای ما کار نمیکنه، یعنی اصلا چنین سرویسی قابل مشاهده برای ما نیست. خب حالا اینجا توضیح داده میگه باید روتر ما اگه دایرکتلی ریچیبل نباشه، آدرس IP روش نباشه، ما میتونیم این کار رو انجام بدیم. حتی اگه پشت نت رو هم باشه روتر من میتونم این ارتباط رو شکل بدم. میخوام بحث نحوه راه اندازی و ارتباطش رو با هم دیگه کار کنیم. قبل از اینکه بریم سناریو رو انجام بدیم باید بگیم که این سرویس بک تو هوم داره از پروتکل وایرگارد استفاده میکنه برای ارتباطاتش و به دو روش من میتونم به واسطه این متد با روترم ارتباط برقرار کنم. یک، اپلیکیشن اندروید و حالا آیفونی که من دارم میتونم به واسطه این اپلیکیشن ارتباط برقرار کنم با روترم. دو، استفاده از نرم افزار خود وایرگارد، یعنی به دو روش شدنیه، یا به واسطه نرم افزار میکروتیک VPN بک تو هوم یا به واسطه نرم افزار ترد پارتی وایرگارد هم ارتباط من قابل برقرار شدنه. خب میخوایم بریم انجامش بدیم. یه نکته دیگه هم که بگم قبل از اجرا، وقتی که ارتباط کلاینت ها با سرور برقرار میشه آدرس IP که کلاینت ها دریافت میکنن رنج 216 192.168.216 x/32، یعنی من اگه بتونم این رنج IP رو از داخل روتر خودم رود کنم به هر جای دیگه ای، پس ترافیک رو هدایت کردم به نقطه دیگه. پس اینم باید مد نظر قرار بدیم که آدرس IP که دریافت میکنیم چیه. خب پس الزامش اینه که من یه روتر داشته باشم با این معماری CPU. حالا من یه روتر دارم روی بستر اینترنت، معماری CPUش آرمه، باش اتصال برقرار کنم، نحوه برقراری ارتباط رو میخوایم با هم دیگه کار کنیم. برای راه اندازی بک تو هوم پس نیاز داریم روترمون رو به نسخه 7/12 آپگرید کنیم. بعد میام تو قسمت IP کلاد. الان این روتری که من دارم نگاه کنید پایین زده میگه روتره پشت نت قرار گرفته، یعنی آدرس IP پابلیک مستقیما روی روتر من ست نشده.
روی یک مودمی ست شده، روتر من پشت این مودم است. حالا من اینو باز کردم، توی نسخه 712 میبینیم 2 تا تب برای من اضافه شده، یعنی بک تو هوم وی پی ان، یکی بک تو هوم وی پی ان با وایرگارد، یعنی 2 تا حالتش گفتیم شدنیه. حالا من بک تو هوم وی پی ان رو میزنم، اینیبلش میکنم، اپلای میکنم، صبر میکنم بحث پابلیک کی و پرایوت کی و این داستان ها داخلش راه اندازی بشه. خود میکروتیک میگه به محض اینکه این ارتباط ها، این تنظیمات انجام میشه، توی قسمت فایروال فیلتر رول میام داینامیک یه دونه رول اضافه میکنم که باعث این میشه که یک پورت پیشفرض برای وایرگارد رو من اینجا اکسپت کنم. توی نت میام برای رنج 216 نت اضافه میکنم. توی وایرگارد میام یه دونه اینترفیس وایرگارد رو اون پورتی که اکسپت کردم فعال میکنم. بحث پیرشم ایجاد کرده، منتظر کلاینت ها ارتباط برقرار کنم با این روتر. خب به همین راحتی من با یه دونه تیک با فعال کردن این سرویس این امکانات برام راه اندازی شد. حالا روی گوشی موبایلم تست میگیریم. این گزینه بر اساس چیه؟ بر اساس نرم افزاری که با هم دیگه دیدیم ارتباطش. یه حالت دیگه داره به واسطه وایرگارد، یعنی تنظیمات وایرگارد اینجا برای من نشون میده. من اگه این روتر رو صفحه وبش رو باز کنم، این پایینش QR کد رو به هم نشون میده. روی مرورگر وارد میشم، اگه برام باز کنه پورت پیشفردش رو ببینی، IP سرویسز. خب پورت 80، من تغییرش بدم 8090. یه بار دیگه تست کنیم با پورت 8090. خب برای من باز شد. یوزرشو میزنم، پسوردشو میزنم، از طریق وب فیگ با روترم ارتباط برقرار کردم. اینجا برای من QR کد تنظیمات وایرگارد رو نشون میده. یعنی اگه وارد وب فیگ بشم، وارد IP کلاد بشم، این پایین که بیام، این صفحه حالا اون کد QR کدی هست که من میتونم با اسکن کردن توی نرم افزار وایرگارد ارتباط برقرار کنم با چی؟ با روترم. خب حالا ارتباط، الان روتر من داخل ایرانه، یه دونه ارتباط تانلی با یک VPS خارج از کشور رو هم داره. من میتونم کلاینتمو مرتبط اتصال بدم با روتر داخل ایران، از اون وقت خارج حالا اون نحوه هندل کردن ترافیک به تانل های دیگر هم که قبلتر میدونیم، ولی این کار رو هم میتونیم مجدد بگیم. پس شما میتونید وایرگارد رو اسکن کنید یا از نرم افزار بک تو هوم استفاده کنید. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم، 2 تا روش داشتیم دیگه. روش این که بیام مارک روت کنم به واسطه ابزار منگل رنج IP 216 رو، یا اینکه بیام توی روتینگ رول یه رول تعریف کنم، بگم همه اونهایی که رنج IP شون 216 هست برای من لوکاپ بشن روی کدوم تیبل روتی، مثلا به اسم VPN. توی جدول مسیریابی هم یه دونه روت دارم به سمت VPN، روی گتوی اون تانلی که دارم همه این کاربرها روت میشن به سمت اون VPNی که اینجا دارم. خب اینو اوکی میکنم که برم وقتی روی گوشی موبایل میخوام تست بگیرم بتونم چک کنم ببینم آیپیم تغییر میکنه یا نه. پس نت رو داره. الان روتینگ رول رو نوشتم، من مارک روت انجام ندادم تو منگل را، از این روش استفاده کردم. بعد توی IP کلاد بحث بک تو هوم رو هم فعال کردم. حالا میریم بحث کلاینتش هم با هم دیگه کانفیگ کنیم، در ادامه فیلم براتون میذارم. خب بریم ادامه موضوع، بحث راه اندازی کلاینت VPN بک تو هوم میکروتیک. خب من الان با موبایل دیتای
گوشیم وصلم، اینترنتی که دارم دریافت میکنم اینجا داره بهم نشون میده. میام روی نرم افزار میکروتیک بک تو هوم. اینجا یه گزینه به اسم ادتانل رو میزنم. میگه آدرس آی پی اون روتری که شما قراره باهاش ارتباط برقرار کنید رو اینجا برای من وارد کنید. اون روتری که من داشتم تنظیمات رو روش انجام میدم یه آی پی پابلیک، خب پشت نت بود دیگه، میتونم از طریق اون بهش وصل شم. ولی این بالا نگاه کنید میکروتیک چی گفته باید حتما گوشی تلفن شما کانکت باشه به واسطه یک شبکه یکسان با اون روترتون. همین شدنیه، همین که اگه روترتون آی پی پابلیک هم داشته باشه یا اینکه DMZ شده باشه یا پورت فورواردینگ شده باشه، از طریق این آدرس آی پی هم میتونید شما با روترتون ارتباط رو برقرار کنید. اگه نه روتر شما اصلا آدرس آی پی نداره، یعنی آدرس پابلیکی روش نه DMZ شده نه روش ست شده هر چیز دیگه ای، شما فقط آدرس آی پی شبکه لنتون رو اینجا وارد میکنید. یعنی اگر طریق وایرلس متصلید آدرس آی پی اینترفیس دبلیو لنتون اینجا وارد میکنید. حالا چون روتر من پیشم نیست، از راه دور دارم روتر رو کانفیگ میکنم، آدرس اون آدرس آی پی که DMZ شده سمت روتر رو دارم وارد میکنم. میگه حتما یادتون باشه اینجا پورتی که باید استفاده کنید پورت وین باکستونه. یعنی اگه پورت وین باکس رو تغییر ندادید که خب بدون پورت داره کار میکنه، اگه تغییر دادید حتما باید پورت وین باکس رو بزنید. یوزر رو میزنم ادمین، پسوردم abc@123، کانکت رو میزنم، ثبت میکنم با روترم ارتباط برقرار کنه. میگه خب آقا من میخوام یه دونه تانل برات درست کنم، آدرس نیم تانل رو تو برام وارد کن. زدم حالا ictadmins.com، کرییت تانل رو میزنم. بعد از اینکه کرییت شد انتخابش میکنم، دکمه پاور رو میزنم تا ارتباطم شکل بگیره. الان ارتباط من با میکروتیک هم برقرار شده. یعنی توی تنظیمات میکروتیک تو قسمت وایرگارد پیرز اگه برم میبینم یه کانکشن برای من اضافه شده. میام توی مرورگرم یه بار ریفرش میکنم ببینم چه آی پی رو گرفتم. آدرس آی پیم تغییر کرد. به واسطه چی تغییر کرد؟ به واسطه همون روتینگ رولی که توی میکروتیک هم اضافه کردم که هر رنج آی پی 216 که داره به سمتت میاد شما اونو چیکار کن؟ لوکاپش کن به سمت اون تیبل وی پی اینی که ساخته بودم از قبل. پس به راحتی من با یک روتر ارتباط برقرار کردم. حالا ادامه داستانش بحث این که هدایت کنم ترافیک رو یک جای دیگر رو من ایجاد کردم. شما میتونید فقط برای ارتباط راه دور این کار رو انجام بدید. یعنی دسترسی کاربرها برای دورکاری میتونید به واسطه این متدی که میکروتیک رو اندازی کرده به راحتی متصل بشید. یه حالت دیگه‌ش هم اسکن QR کد به واسطه نرم افزار وایرگارد بود. یعنی 2 تا حالت برای شما کار میکنه.